بیشتر مواقع مردمی که در یک جامعه متولد میشن عضویت در اون رو بدیهی میدونن و هیچ وقت درباره معنای ملت، جامعه، تمدن و هویت خودشون سوال نمیکنن. شاید ایران زمین تنها تمدنیه که در طول تاریخ پرفراز و نشیب و بسیار طولانیش همیشه این پرسش ها رو مطرح کرده و هر بار هم پاسخ نیرومندی به اونها داده. و به همین دلیل تمدن ایرانی تا امروز تداوم داشته. خوشبختانه امروزه هم پرسش درباره ایران با جدیت وجود داره و همه ما باید سعی کنیم تا پاسخ مناسبی برای اون پیدا کنیم. حالا ایران چیست و کجاست؟ ایران کهن‌ترین تمدن روی زمینه. یعنی برای اولین بار دامداری و کشاورزی در این جغرافیا شکل گرفته. پس به این ترتیب ایران سرچشمه تاریخ و بسیاری از تجربه‌های انسانی مانند فلزکاری، ساختن بناهای سنگی بزرگ، شکلگیری روستاها و شهرها از این سرزمین آغاز شده. از این رو چیستی ایران تا حدودی به چیستی تمدن گره خورده و ایران زمین خاستگاه تمدنه. از طرفی ایران یک قلمرو جغرافیایی مشخصه که از شرق به رشته کوههای هندوکش، از غرب به دریای مدیترانه، از شمال به 3 دریای خزر و خوارزم و سیاه و از جنوب به خلیج پارس و سواحل جنوبی عربستان محدود میشه. ولی امروز به 30 کشور تقسیم شده که البته سراسر تاریخشون در هم گره خورده و سرگذشت هیچ بخشی از این سرزمین رو نمیشه بدون ارجاع به گوشه‌های دیگه روایت کرد. در ضمن ایران یک دولت و یک کشور و یک ملت یگانه است. از زمانی که هخامنشیان نخستین دولت فراگیر و بزرگ را تشکیل دادند تا امروز و طی 26 قرن گذشته بیش از 20 قرنه که دولتی با ثبات بر سراسر این قلمرو جغرافیایی حکومت کرده. یعنی ایران 5000 سال تمدن و 26 قرن هویت یک پارچه ملی داره و بیش از 2000 سال دولت واحدی بر سراسر اون حاکم بوده. با این وجود ایران تنها یک مکان پهناور و دولتی قدیمی نیست، بلکه فرهنگی کهنسال، غنی و بسیار پیچیده هم هست. و به کمک همین پشتوانه ها تنها تمدنیه که در برابر تمدن مدرن اروپایی مقاومت کرده و تونسته شکل‌هایی از هویت بومی رو در برابرش به وجود بیاره. پس ایران در این معنا یک خزانه فرهنگی، یک هویت تاریخی بسیار پیچیده و گنجینه‌ای از تجربه‌های انسانیه که بخش عمده فرهنگ امروز جهان از اون ریشه گرفته و با مراجعه به اون معنی پیدا میکنه. در نتیجه تک تک ایرانی ها که وارث این گنجینند باید از خودشون بپرسن که با تمدن ایرانی چه خواهند کرد؟ اگر این پرسش درست مطرح شه و هر کسی عقلانی و نیرومند به اون پاسخ بده، به اونجا منتهی میشه که این جوابهای متفاوت با هم ترکیب بشه و تعریف جدیدی از ایرانی بودن شکل بگیره. تعریفی که همه ایرانی ها برای اون در دنیای امروز و بیشتر از ما تمدن ایران به اون نیازمنده.